آماده شیم واسه ورزشگر. الان موهام خیسه ولی وقتی که کامل آماده شدم موهامو خوش میکنم و میبندم. آبستان میزنم. مرطوب کننده، ضد آفتاب، بالم لب، خط لب، یه کوچولو رژ گونه، الکی گفتم یه کوچولو نه زیاد، یه لوسیون عطری که هم خوشبو بشیم هم بدنمون مرطوب بشه. مام برم موهامو خوش کنم و برگردم. اینم از موها. تا حالا موقع ورزش ریمل ابرو نزدم ولی الان میخوام بزنم ببینم باهاش راحتم یا نه. من همیشه ترس اینو دارم که شبیه جغد بشم و نتونم درستش کنم و مجبور بشم برم صورتمو بشورم. یه جورایی شبیه عقاب وحشی شدم ولی دیگه نمیدونم دقیقا چه دستور پختی رو من دنبال کردم، ولی خرمای له شده، یه ذره شیر، کنجد، پودر نارگیل، گردوی خرد شده. معمولا قبل از ورزش موز میخورم ولی موز تموم کردیم.